درود و وقت بخیر عزیزا، خوش آمدین به یک درس جدید از کورس آموزشی آمازون با من عصمت اخگر. عزیزا، در این ویدیو در مورد تکس اگزمپشن صحبت میکنیم. تکس اگزمپشن چی است؟ ببینین، وقتی که شما یک پروداکت خریداری میکنین تا او را دوباره به فروش برسانین، در اینجا شما باید بر خرید از او تکس پرداخت نکنین. بر فروش تکس پرداخت کنین، ولی بر خرید باید تکس پرداخت نکنین و دولت. به خاطر از اینکه شما بتونین به دولت بفهمونین که من این پروداکت می خرم تا دوباره بفروشم، شما باید یک فرم خانه پوری کنین که او در هر کشور، در هر استیت فرق میکنه. مثلا در کالیفرنیا که ما زندگی میکنیم، نام از این فرم هست Seller Certificate یا فرم CDTFA 230 که من اول براتون مکملی تشریح میکنم. نظر به کشور که شما زندگی میکنین، اگر در نروژ هستین، بلژیک هستین، جرمنی، کانادا یا امریکا، امکان داره فرق کنه. در داخل امریکا حتی هر استیت این فرم به یک نام متفاوت داره و به یک شکل متفاوت داره استفاده میکنن. ما چون در کالیفرنیا هستم، از کالیفرنیا را استفاده کردیم و ما تا بال از تمام کشورهای دنیا را نمیفهمم که چرا کمی فرم استفاده میکنن، کدام وبسایتش است و به چی نام یاد میکنن. خب من در اینجا بر شما چیزی رو نشان میدم که مربوط کالیفرنیا میشه و شما میتونین خودتان تحقیق کنین در مورد استیت که شما در زندگی میکنین. اگر در امریکا هستین، اگر خارج از امریکا هستین، در مورد کشوری که در زندگی میکنین یا بازم هم استیتتان که در هر کشور، در هر استیت هستین، باید خودتان یک مطالعه کنین یا پرسپار کنین یا گوگل کنین تا بتونین پیدا کنین نظر به کشور شما قانون در این مورد چه رقم است. ببینید، بسیاری کسا شده که این اشتباه را کردن. فرضاً میرن یک پروداکت از علی بابا خریداری میکنن، قیمت پروداکت میشه فرضاً $2000. سر از این $2000 اگر یا بخواین به از طریق علی بابا ایره پرداخت کنن، بغیر از شپنگ و کاست و تمام چیزهای دیگه، 10-15% از طرف دولت سر از این تکس میاید و بعضی ها که نابلد هستن و تکس پرداخت میکنن و فکر میکنن یک چیزی هست که ما باید پرداخت کنیم، باز در سر قیمت خود رو اضافه میکنن که مثلا ما ایره بلندتر خریدیم برشان بلندتر تمام میشه، چون ما نمیفهمیدن و برازو تکس دادن. اما اگر شما اینمی تکس اگزمپشن فرمش خانه پوری کنین، میتونین که از اونمو تکس معاف شوین. ما براتون مکمل نشان میدم که فرم چه رقم است و اگر شما در کالیفرنیا زندگی میکنین اینو چه رقم بگیرین. اما شما اگر در جای دیگه هستین و میخواین بزنس در دیگه جای انجام بدین، این فرم نظر به موجه که زندگی میکنین، نظر به قانونی که در موجه است، میتونین پیدا کنین. میریم با کامپیوتر و سر از این فرم کار میکنیم. خب ببینید عزیزا، کالیفرنیا ریسیل سرتیفیکیت. ببینین ای فرم که مربوط ریسیل میشه، ریسیل سرتیفیکیت است، مربوط کالیفرنیا میشه، دولتی است، از دولت کالیفرنیا. الان براتون نشان میدم که از کجا گرفتیمش. ولی شما اگر در کشورهای متفاوت، مثلا امکان داره در کشور اروپایی، بلژیم، نروژ، جرمنی اجازه زندگی کنین، یا در کانادا زندگی کنین، یا در همین امریکا هم اگر باشین، اگر شما در تگزاس باشین، واشنگتن باشین و بخواین بزنس از او ایالت ها انجام بدین، باز شما به امو فرمای از امو ایالت ها ضرورت میداشته باشین. خب بر صورت ببینین ای فرم که هست از CDTFA گرفته شده، CDTFA 230 یا 230 نام از این فرم است، کودش است. و CDTFA به معنای California Department of Tax and Fee Administration این ایجا منوشته است و دولتی است. خواهی نال برتان شما بدم که ما ایره چه رقم گرفتیم. ببینین ازا، شما میانید در این وبسایت، وبسایت CDTFA این نوشته است California Department of Tax and Fee Administration و این دولتی است، cdtfa.ca.gov یعنی government. وقت در این فرم آمدین، من لینک هزیر در زیر دسکریپشن ماندیم. وقت شما در این صفحه آمدین، در این قسمت انفورمیشن داده شده. اگر خودتان علاقه دارین که زیادتر بخونین، برین یا کلش بخونین. اگر علاقه ندارین، پروا نداره، بیاین براتون نشون میدم که از کجا دانلود کنین. در قسمت فرمش که هستین ببینین، در ادیشنال انفورمیشن، در قسمت فرم ما هم اولش داریم CDTFA 230 جنرال ریسیل سرتیفیکیت، یعنی کسایی که به شکل جنرال ریسل میکنن پروڈکت های عادی ره، مثلا تکستایل هست یا پروڈکت های ریتیل دیگه هست، از این فرم استفاده میکنن.
و دلیلش هم این است، ببینین که شما اگر یک چیز را در امریکا خرید و فروش کنین باید در قبال از شما تکس بدین، اما وقتی که ما به حیث یک فروشنده در بین امی سپلای چین قرار میگیریم، یعنی از یک نفر میخریم که به دیگر نفر بفروشیم، در این صورت ضرورت نداریم که تکس بدیم، یعنی در وقت خریدن تکس بدیم، اما وقتی که میفروشیم به یک نفر دیگر یک پروداکت و فایده میگیریم، از او دولت تکس میگیره. فرض کنید من میخوام برم یک 5000 دونه تیشرت بیارم از چین بفروشم، قیمت 5000 دونه تیشرت فکر کنم میشه 2000 دلار فرضاً یا 3000، و اگر که من این فرم خانه پوری نکنم، پولی را که من از طریق علی بابا بر نفر پرداخت میکنم او 3000 میباشه، ولی در عین حال مثلا 10% یا 15% که فکر کنید که 300 یا 4500 دلار میشه، دولت از ما تکس میگیره. اما اگر ما بگویم نه من ایره میخرم پس مفروشم و ریسیل میکنم و بازنمی فرم برشان نشان بتم، باز دیگه از ما تکس نمیگیرن، فقط اون پیسه پروداکت میتم خلاص. و دو فرم دیگه هم دیگه هست، مثلا با کسایی که آتو یعنی چیزای موتر هست، مثلا آتو بادی ریپیر یا مثلا آتو آکشن هست یا این فرم های دیگر خانم فری میکنم، خب ما اینه میره مثلا از یک کلک میکنم و ببینین دانلود شد، اونم اون فرم دانلود شد که دیجا براتون نشان دادم. اینمی این حالا ایده چه رقم ما خانه پوری میکنه، ببینین در اولش گفته که I hold seller's permit number، I hold valid seller's permit number، یعنی یک من seller permit number دارم. من خودم شخصا seller permit number دارم به خاطر امو بازارک LLC من گرفتم و رایگان است، هر کدام شما میتونین بگیرین. میخوایم براتون نشان بتون ببینین در اونمو وبسایت CDTFA باشیر کلوز کنم، در اونمو وبسایت CDTFA وقتی شما میرین دیجی در مورد permits and licenses صحبت شده. ما در این ویدیو نمیخوایم که کل مراحلش براتون برام، ولی شما میتونین دیجی بخونین تمام چیزایش که چی است و چه رقم گرفته میشه. همونتی یک فرم از خانه پری میکنین، یه فکر میکنم که 24 دلار هم فیس داره و سبمیت میشه و باز براتون در میل، هم در میل اگه بخواین یا در ایمیل بخواین براتون روان میشه و یک نمبر است. خونمون نمبر که گرفتین شما ماز بیاین اونمون نمبر در ایجه میدنین که اینمی سیلرز پرمیتتان است. و دیگه یک گفته که I am engaged in business of selling the following type of tangible personal property، که این مثلا فکر کنین که چی داره که ما خریدیم، بیچ تاول است، بیچ تاول. خلاص خلاصه شماره 3 گفته This certificate is for purchase from، یعنی از کی خریدیم، مثلا از اون کمپانی که خریدیم، من نامش حال یادم نیست، خب این فرم هم بطور ما شما سامپل پر میکنیم، خب سین هان هم یک کمپانی چینایی است نوشته میکنم و در ایجام فکر کنیم که 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 من نام یک شماره رو زدم. باز در شما باز اینجا گفته که ببینین on the items have listed in the paragraph 5، در paragraph 5 که اینجا گفته اما آیتم ها لیست شده، این هم در اینجا من مکمل لیست میکنم، من میگم که ای پولیستر بیچ تاول بود، خلاص پولیستر بیچ تاول، یعنی جنس شما گفتم که فهمیده شما. و در قسمت ما میم انفرمیشن خود وارد میکنیم، اول نیم اف پرچسر، نام خریدار، نام خریدار است اسمت اخگر، دیگه گفته که سیگنیچر اف پرچسر که ایجا امضا باید بکنیم، دیگه گفته پرینت نیم اف در پرسنز ساین، خب گفتم یعنی امو کسی که ساین میکنن نام خود ایجا پرینت کنن، چون من ایجا خودم پرچسر هم هستم، خودم هم ساین میکنم، من نام خود دوباره ایجا نوشتم میکنم. اما یکان تو هست که مثلا پرچسر نام یک نفر دیگه است، اما باز یک نفر برش کار میکنه که فرما رو خانه پوری میکنه امضا میکنه، باز میتونه نام خودم نوشته کنه. فرضا نمی نفر اگر که بر من کار کنه یک نفر نامش احمد باشه، امو احمد امضا میکنه، احمد نام خود نوشته میکنه و احمد تایتل خود نوشته میکنه که مثلا من ایجا منیجر هستم یا هر کار دیگه. دیگه ادرس اف پرچسر که اینه مثلا نوشته میکنم سان فرانسیسکو، خلاص خود آدرس باید فول آدرس باشه، من ایجا فقط یک سمپل نوشته کنم. دیگه شماره تلفن نوشته میشه که مثلا 510 921 42 64، و تاریخ هم مثلا امروز است، بچم چند است امروز، خب امروز است May 20, 21, 2023
بله، فکر کنید که تمام چیزای جور شد و این تایتل رو شما میکنم اونر، یعنی من کس اسم که امضا میکنم و اونر هستم. وقتی کل دیر پورا کردین اینا رو باز میاین دیره میگین پرنت، پرنتش در اینجا است اینه پرنت. اینا لی اینمی ورقه شما پرنت میکنین، باز این ورقه امضا میکنین. وقتی امضا کردین دیگه شما این سرتیفیکیت دارین و حتی میتونین مثلا ایره تاور کنین، پرنت کنین که اپلود باید شوه. اینا دیگه مثلا من میتونم ایره پرنت کنم بکشمش از پرنت، امضایش کنم باز پس را چیز کنم، اما او کار نمیکنم. من از طریق از این سافتویر من امضایم دیگه است، امضای خودم میارم در این قسمت میمونم. بله امضایم دیگه مانده شد، ساین کرده میشه داکیومنت از طریق خود ادوبه. اگر شما چیز انجام بدین کارتون راحت میشه. و من ایره نمیخوایم پرنت کنم، یعنی میخوایم که ادوبه پی دی افش کنم، یعنی یک فایل پی دی اف ازش بگیرم. به خاطر چی فایل پی دی اف ازی میگیرم؟ به خاطر که بتونم براحتی ایره اپلود کنم. و فرم است جور شده و تمام چیزا درش هست، فرضاً امضای مام است، کل چیز درش هست. اینا رو ببینین، اینمی پروداکت وقت که من از علی بابا خریداری بکنم، وقتی که اینمی فرم در وقت پیمنت سابمیت کنم دیگه از من تکس گرفتن نمیشه، فقط پول اون پروداکت پرداخت میکنم. خب از این بود ویدیو امروز، امیدوارم براتون مفید بوده باشه. و بازم دوستایی که در کشورهای مختلف زندگی میکنن، در ایالات های متفاوت زندگی میکنن و میفهمم که موضوعات دولتی و موضوعات که قانونی است از هر کشور هر منطقه امکان داره متفاوت باشه، لطفا شما خودتون برید یک مقدار این موارد مطالعه کنین، چون این امکانش نیست که تمام مثلا کشورها یا قوانین شما بتونم در اینجا تشریح کنم، چون اکثرش نمیفهمم. اگر بفهمم بر همگی جالب نمی باشه، امکان داره که یک تعداد خاص در یک جا زندگی کنن و یک تعداد دیگه جا زندگی کنن. به اون خاطر برین خودتان لطفا از این موارد مطالعه کنین و مطمئن هستم که میتونین پیدا کنین که شما آیا پرمیت و لایسنس ضرورت دارین، آیا شما مثلا با این سرتیفیکیشن ضرورت دارین یا ندارین. خب امیدوارم این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه و تا ویدیوی بعدی وقت خوش میخوایم براتون و خدا نگهدار.